سلام، خوش اومدید به چنل من. امروز میخوایم دوتا از بهترین اکشن فیگورهای تولید شده توسط نکا رو با هم آنباکس کنیم. اکشن فیگور پنگوئن از فیلم بتمن 1992 بتمن ریترنز. شاید تو نگاه اول بگید که این دوتا فیگور که با هم تفاوتی ندارن، ولی خیلی با هم تفاوت دارن، هم تو لباس، هم تو اکسپرشن صورت و حتی تو اکسسوریاش هم یه سریش با هم متفاوته. حالا اول به خود جعبه نگاه کنیم ببینیم چه تفاوتایی تو جعبه هست تا بعد تک تک هم به خود فیگور با دقت بیشتری نگاه کنیم. بیایم به روی جعبه نگاه کنیم ببینیم چه تفاوتایی توی بسته‌بندی هست. هر دو که یه دونه همون شهر گاتام برفیه، فقط اینجا صورت پنگوئن رو می‌بینیم که با همین لباسی که هنوز شهردار نشده بود و این برم که با لباس شهر داره. دیگه خیلی چیز خاصی هم روی خود بسته‌بندی وجود نداره. بریم چپ و راست جعبه رو نگاه کنیم ببینیم با هم فرقی داره یا نه. خب اینم سمت راست جعبه. عکس فیگور پنگوئن رو گذاشتن و چیز خاصی به اون صورت نداره، فقط فرقش اینه که جای بتمن ریترنز نوشته و توی این مدل اون لوگو رو نداره. بریم پشت جعبه رو نگاه کنیم. میرسیم به پشت بسته‌بندی. همونجور که میبینید خیلی تو این دو نسخه با هم متفاوته. تو نسخه دست چپ عکس اوزوالد رو گذاشتن روی روزنامه گاتهام، این ور فقط عکس خود اکشن فیگوره، یه سری توضیحاته و اکسسوریاشون هم که همونجور که میبینید اینجا کاملا مشابه همه. اینجا نوشته یه دونه کلاه داره، دستایی داره که با هم جابجا کرد، سیگار و ماهی و دوتا هم کت دارن دیگه که تو این نسخه کت پشمی داره و این هم لباس شهر داره. خب بریم سمت چپ بسته. خب سمت چپ بسته‌بندی رو داریم میبینیم که باز تو نسخه سمت چپ یه عکس دیگه از خود اکشن فیگوره و این ورم خود پنگوئن رو میبینیم با لباسی که از توی فاضلاب اومد بیرون. در نهایت خیلی متفاوته بسته‌بندی ها با هم دیگه. شاید تو نگاه اول فکر کنید که این دوتا فیگور همسانه ولی نه، واقعا اینجوری نیست. بریم زیر فیگور هم نگاه کنیم و بعد برسیم به خود فیگور رو باز کنیم و اکسسوریاش رو ببینیم. بسته‌بندی هم همونجور که می‌بینید تفاوت خیلی خاصی با هم نداره و چیز خاصی هم نیست. یادم نرفته یه نکته بهتون بگم. داخل بسته‌بندی اکشن فیگور پنگوئن سمت راستش یه پوستری هست. اینو میتونید، نمیدونم معلوم میشه یا نه، بذارید ببین. اینا یه پوستری هست، اینو میتونید اینجا جدا کنید و حالا قاب کنید یا هر چی، میشه همون پوسترهای تبلیغاتی پنگوئن توی شهر گاتام. رسیدیم به قسمت هیجان انگیز ماجرا. دو تا فیگور رو توی جعبه درآوردیم. همونجور که میدونید این فیگور مقیاسش 1:4 واسه همین حدود 40 سانت هم ابعادشه. تمام اکسسوریاش هم که اینجا براتون چیدم، کتای خز، پارچه‌های طبیعی، ماهی، دستای اضافه، سیگار، عینک و کلاه. حالا با جزئیات همه رو تو مراحل بعدی بهتون نشون میدم. بریم تک تک نگاهشون کنیم و بعد با هم به صورت مقایسه‌ای هم نگاه میکنیم. بریم نگاه کنیم اول به فیگور سمت راست. قبل از اینکه به خود فیگور نگاه کنیم بیایم به اکسسوریاش نگاه کنیم. یکی از شاخص‌های اصلی این فیگور این کت خز پشمی سبز رنگه که یه دوخت خیلی قشنگ داره، خیلی فوق‌العاده است و اصلا به این فیگور هویت میده به نظر من. همونجور که میبینید حتی جیبارم دوختن، تمام سر آستینا و اینجا از خز کار شده. یه قزن کوچولو داره برای بستنش، نمیدونم معلوم میشه یا نه. و جنس پارچم فوق‌العاده است. یه حالت زبر داره که شخصیت پنگوئن رو خیلی خوب نشون میده. به نظرم واقعا اینو خوب درست کرده. حالا تن فیگورم میکنم ببینیدش. تم بعدی که میخوایم ببینیم اون دست اضافه‌ایه که هست برای گرفتن حالا سیگار، کلاه یا خود ماهی. همونطور که میبینید جزئیات خیلی خوب توش رعایت شده. ناخونا رو نگاه کنید، امیدوارم معلوم بشه. ناخونا بی‌نظیر طراحی شده. حتی سعی کردن رگای روی دستم در بیارم. اینجاش هم که مفصل داره. رنگامیزی فوق‌العاده است.
آیتم بعدی آیتم ماهی نصف است. اینم خیلی خوب کار شده. رنگ‌آمیزی یه جوری که شما واقعا فکر می‌کنید پولک روی بدنش. آیتم بعدی عینک تک چشمی خود پنگوئنه. اینم یه حالتی درست کردن که انگار واقعا نمره داره. خیلی هم کوچیک، حتی یه بند انگشت هم نیست. آیتم بعدی سیگار پنگوئنه که می‌بینید پای سیگار رو و حتی تو رنگ‌آمیزی یه جوری طراحی کردن که انگار سیگار کشیده شده و خاکستر شده، اگر معلوم شد تو دوربین. یه آخری هم که با این فیگور میاد کلاه پنگوئنه که اینجا یه پاپیون کوچولو داره. داخل کلاه چیز خاصی نیست. جنسش هم پلاستیک نرمه. میرسیم به اصل کاری. بریم به خود اکشن فیگور پنگوئن نگاه بکنیم. این اون نسخه قدیمی تره. همونجور که میبینید الان لباسی تنشه که یعنی لباسی تنش به صورت پلاستیکیه که واسه اون موقعیه که هنوز توی فاضلاب زندگی میکرد. بریم به صورتش نگاه کنیم. همونطور که میبینید جزئیات صورتش واقعا خوبه. چین و چروکا رو در آوردن. دور دهنش فکر کنم موقع که ماهی گاز زد این حالت کثیفی دور دهنش رو خیلی خوب در آوردن و واقعا صورتش شبیه دنی دویتوره. نکته جالب این فیگور اینه که همونطور که میبینید یه سری موی واقعی کار شده که خیلی جذاب کرده خود فیگور رو. میشه فرم داد. دستمال گردنش هم پلاستیکیه. اینم همینطور. تمام این پارگی ها هم سعی کردن در بیارن. رنگ‌آمیزی کلا خیلی خوبه تو اکشن فیگور پنگوئن. معمولا نکا رنگ‌آمیزیاش بد نیست ولی تو این فیگور واقعا شاهکار کرده. چکمه ها رو میبینید جزئیات چکمه عالیه. حتی اینجا بندارم سعی کردن در بیارن. پشت فیگورم جزئیات فوق العاده است. دستا هم همونجور که قبلا دیدید واقعا از نظر رنگ‌آمیزی شاهکاره. میبینید زیر ناخونا رو هم حتی سعی کردن در بیارن. دقیق عین خود فیلم. و این دست مفصلش هم نگاه کنیم که مثل بقیه اکشن فیگورهای نکا از همه جا مفصل داره دیگه. تمام مفصل رو کامل میشه تکون داد. حالا خب خود کاراکتر چون تو خود فیلم هم خیلی تحرک خاصی نداره ما از این فیگورم خیلی توقعی نداریم چون اگه دقت کنید آناتومی فیگورم خیلی آناتومی نرمالی نیست ولی دستا کامل، پاها هم مفصل داره. حالا من خیلی جابجا نمی‌کنم. سرش ولی خیلی تکون نمیخوره. خب بریم حالا لباسش رو تنش کنیم و ببینیم با اکسسوری‌ها چه شکلی میشه. تو رو خدا نگاش کنید. یعنی وقتی این لباس تن این فیگور میره کلا از این رو به اون رو میشه. بی‌نظیره. انقدر طراحیش خوبه و انقدر دوختش عالیه. حالا بعداً دقیق‌تر هم باز بهش نگاه می‌کنیم. ولی واقعا فیگور از این رو به اون رو میکنه. و یه جلوه دیگه بهش میده. دستا هم که اونجا گفتم مفصل نگاه کنید وقتی دستا رو تکون میدید بی‌نظیره. واقعا یکی از بهترین طراحی‌ها و تولیدهای نکاه از همه نظر. شاید بشه گفت بهترین تولید نکا. حالا کلاه و سیگار و بقیه اکسسوری هم بهش اضافه میکنم و ببینید که چقدر هی بهتر و بهتر میشه. نگاش کنید کلاه و عینک و سیگار و خود ماهی رو گذاشتم تو دستش. حالا ببینید که چقدر این فیگور قشنگه. جزئیات بی‌نظیر. برای سیگار هم اینجای دندونش تو این نسخه خالیه خیلی راحت میره اینجا سرش. و برای عینک هم گوشه چشش یه سوراخ خیلی کوچولو داره اونم خیلی راحت میذارید سرش. ماهی هم که خیلی راحت تو دستش میره. بریم به نسخه پنگوئن تولید جدید نکا نگاه کنیم. اولین چیزی که میخوایم بهش نگاه کنیم کتشه. کت پارچه‌ایشه
عین همون یکی نسخه. اینم خیلی جزئیات داره، جیب داره، دکمه های خیلی کوچیک داره، حتی یه آستر کت زیری داره. اینجا خزه، دوخت فوق العاده است، جنسش هم خیلی عالیه. حالا باز اینو تن فیگور میکنم و ببینید که چه شاهکاری نکات طراحی کرده. این اکسسوریای فیگور پنگوئن با لباس شهردار نگاه کنیم. اولین اکسسوری که میخوایم نگاه کنیم کلاهشه. جزئیات خیلی خاصی نداره، یه پاپیون کوچیک اینجاست، جنسش هم از پلاستیک نرمه. داخل کلاه هم که چیز خاصی نیست. اکسسوری بعدی که میخوایم نگاه کنیم ماهی خورده شده است، نصف است. میبینید اینم خیلی جزئیاتش خوبه، میبینید انگار پولک‌ها رو توش در آوردن، دومش هم تکون میخوره. جزئیات واقعا خوبه تو این فیگور. اکسسوری بعدی که میخوایم ببینیم عینک پنگوئنه، نمیدونم مشخصه یا نه. این هم جزئیات خوبی داره، انگار که واقعا نمره داره. دسته اضافی پنگوئن رو میبینیم که توی دستکشه، اینجاش مفصل داره، حالت گرفتنه. سری آخری هم که بهش نگاه میکنیم سیگار پنگوئنه، یه پای سیگار داره و خیلی کوچولوه، دوتا بند انگشت هم نیست. رسیدیم به خود فیگور پنگوئن با لباس شهردار. بریم جزئیاتش رو با هم نگاه کنیم. اول از صورتش شروع میکنیم. مثل نسخه قدیمی بازم رنگامیزی و طراحی صورت فوق العاده است. حتی توی دندوناش هم نگاه کنید اون کثیفی ها رو در آوردن. میبینید گوشه چش، حتی این چروک های کنار چش هم در آوردن. میبینید گوشه رو، خیلی رنگامیزی فوق العاده است توی این فیگور نکا. و مثل نسخه قدیمی هم باز موی طبیعی داریم، واقعا هیجان انگیز میکنه خود فیگور. یه دونه دستمال گردن پلاستیکی داریم، یه کت پلاستیکی داریم که باز جزئیات و خود رنگامیزی فوق العاده است. نگاه کنید به این دکمه ها، لباس رو ببینید، رنگامیزی، خود بافت پارچه خیلی خوب در آورده نکن. سراستین رو ببینید، شلوارش هم که پارچه‌ایه. اگه شلوارم بخوایم در بیاریم که همون لباسیه که توی فاضلاب تنش بود. و بازم کفشا، جزئیات کفشا رو نگاه کنید، بندا رو در آوردن، خیلی قشنگه. کفشا رو واقعا نکا خوب در میاره. شلوارش هم که پارچه است و جنس خیلی خوبی داره. در رابطه با مفصلش هم بخوایم صحبت کنیم، این هم باز مثل بقیه فیگورهای نکا تمام مفصل، از دست، پا، کمر کمرم یه خیلی کم میچرخه. و میگم دیگه خود این فیگور چون در خود فیلم هم خیلی حرکت خاصی نمیتونست انجام بده، آناتومی خاصی داشت، تو این فیگور هم میبینید مثلا مفصل از کجا در اومده، اینجا شونه است ولی مفصل دست از اینجاست. مثلا همین خیلی نباید توقع داشته باشید که بتونید پوزیشن های خیلی خاصی به این فیگور بدین. در نهایت میتونید با دستاش خیلی خوب بازی کنید و پوزیشن بدید. بریم حالا کتش رو تنش کنیم و اکسسوری ها رو بهش اضافه کنیم تا ببینیم چه شکلی میشه. کتش رو تنش کردیم، میبینید چقدر متفاوت میشه. من فکر نکنم کسی دنیا باشه که این فیگور رو داشته باشه و نخواد از این کت استفاده کنه. واقعا فیگور یه لول میبره بالاتر، کامل میکنه. میبینید چقدر رنگش هم با خود شلوار ست و با کت زیر بی نهایت زیباست. حالا بریم بقیه اکسسوری ها رو بهش اضافه کنیم و ببینیم که فیگور در نهایت چه شکلی میشه. کلاه و عینک و سیگار و ماهی رو بهش اضافه کردیم و میبینید که چقدر زیبا شد این فیگور. فرقش هم با دنی دیویتو قبلی اینه که حالا غیر از اکسپرشن صورت که اینجا داره میخنده و اونجا عصبانیه، سیگار رو شما توی فیگور قبلی باید وسط دندونا میذاشتی، ولی تو طراحی جدید نکا سمت چپ لب سوراخ داره که میتونید سیگار رو بذارید توش.
بیایم صورتاشون رو با جزئیات بیشتر با هم مقایسه کنیم و ببینیم چه تفاوتایی با هم داره. تو نگاه اول چیزی که توجه آدم رو جلب میکنه تفاوت رنگ پوست تو نسخه قدیمی و جدید. تو نسخه قدیمی همونجور که میبینید پوست خیلی روشن داره، نسخه جدیده. به نظرم تو نسخه جدید رنگ پوست خیلی شبیه تره به خود چیزی که ما توی فیلم میبینیم. بریم چشاشو رو نگاه کنیم. کلا دقت کنید رنگامیزی تو نسخه جدید به نظر من بهتره. فرم و اکسپرشن صورت هم که کامل با هم متفاوت. دندونا رو میبینید تو نسخه قدیمی. جفتشون واقعا خارق‌العاده. ایزا اندازه این دوتا فیگور دقیقا شبیه هم دیگه. من ترجیحم واقعا کت سمت راستیه. هر دوشون خیلی قشنگه ولی واقعا جزئیات تو کت سمت راست فوق‌العاده است. بیایم بررسی کنیم ببینیم اکسسوری‌های پنگوئن نسخه قدیم با جدید چه تفاوتایی دارن. همونطور که می‌بینید تو کلاه عیناً شبیه همن، حتی میشه گفت همون نسخه است. هیچ فرقی من نمی‌بینم. هر دو با کیفیت و همون جنس پلاستیک نرم. دست سمت چپی کلاه پنگوئن با لباس شهرداره. سه اکسسوری بعدی اکشن فیگورهای پنگوئن همین ماهی‌های نصفه است. اینا هم واقعا تفاوتی با هم نداره. تو نسخه قدیم و جدید کاملا مشابه هم است. یه ذره شاید توی پنگوئن با لباس شهردار یکم براق‌تر باشه ولی در کل خیلی با هم تفاوتی نداره. تم بعدی که میخوایم با هم مقایسه کنیم سیگارهای پنگوئن تو نسخه جدید و قدیمه. بازم اینا تفاوت خیلی خاصی ندارن. تو نسخه جدید قدیمی تر اینجا خاکستر رو درست کردن، تو نسخه جدید سیاهه، وگرنه هیچ تفاوت خاصی با هم نداره. همونطور که میبینید عینک هم تو نسخه جدید و قدیم هیچ فرقی با هم نداره، عیناً مثل همه. میشه گفت عمده تفاوت تو اکسسوریای پنگوئن قدیم و جدید همین دست اضافی باشه که این دست تو دستکشه و این دست هم بدون دستکشه. حتی فرمش هم یکی که من نسخه سمت راست رو ترجیح میدم. تا فیگور رو کنار هم دیگه میبینیم برای آخرین بار. همونجور که میبینید جفتشون با جزئیات خیلی بالا، کیفیت عالی، رنگامیزی فوق‌العاده. از نظر ابعادی هم که میبینید خیلی شبیه هم دیگه و هم سایزن. مرسی که تا اینجا من رو نگاه کردین و امیدوارم که از این ریویو خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب هم فراموش نشه. کامنتاتون هم همه رو میخونم.